بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، شیخ الاسلام رحمت الله علیه در عقیده واسطیه گفتند که و تنشر الدواوین و هی صحائف الاعمال فآخذ کتابه بیمینه و آخذ کتابه بشماله. تنشر الدواوین یعنی نامه های اعمال کشاده می شود، گذاشته می شود در بین مردم. و وی یعنی دواوین چی است؟ جمع کلمه دیوان. دیوان آن چیزی که به وی تدوین شده است، نوشته شده است. و وی صحیفه های عمل ها هست. فآخذ کتابه بیمینه، بعض مردم او را با دست راستش میگیرد، از فضل الله تعالی میپرسیم. و آخذ کتابه بشماله، بعضی انسان ها و دست چپش میگیرد، نسأل الله سلامت و العافیه. او من وراء ظهری، بعضی ها از پشتی تخت پشتش میگیرد، یعنی با همین شکل، یعنی دستاش بسته شدگی از دست راستش همین گونه میگیرد. یعنی این یک نوعی تحقیر که روبرو هم داده نمیشود. کما قال تعالی، خیلی که الله تعالی گفت که و کل انسان الزمناه طائره فی عنقه و نخرج له یوم القیامة کتابا یلقاه منشورا اقرأ کتابک کفی بنفسک اليوم علیک حسیبا. و هر یک انسان را نامه اعمالش را در گردنش آویزان کردیم و روز قیامت برای یک کتابی میبراریم که کشاده میبیند او را. اقرأ کتابک، برای او گفته میشد که کتابت را خوان. کفی بنفسک الیوم علیک حسیبا، امروز تو خودت کفایه هستی برای حساب کتاب کردن خودت. یعنی هر یک بنده کتابش را میخواند و خودش خلاصه خودش میبرارد، بازگشتش تعیین میکند، یا اینکه به جنت یا اینکه به دوزخ، چون که در آنجا معلوم است که او چی کار کرده است. و یحاسب الله الخلق، الله تعالی خلق را حساب میکند. و یخلو بعبده المؤمن فیقرره بذنوبه، با بنده مؤمنش الله تعالی خلوت میماند، یعنی بین الله تعالی و بین آن بنده دیگر هیچ کسی نمیماند، تنها میماند. فیقرره بذنوبه، الله تعالی به گناهایش او را اقرار میکند. فلان روز فلان گناه را کردی؟ بنده میگوید که بله پروردگارم کردم. کما وصف ذلک فی الکتاب و السنه، خیلی که این حادثه ها در قرآن و سنت وصف شده است. و اما الکفار فلا یحاسبون محاسبه من توزن حسناته و سیئاته، اما کافرها باشند این گونه حساب و کتاب کرده نمیشوند که حسنات و سیئات آنها در ترازو گذاشته شود و یعنی چی عملهای خیر کردن و چی عملهای بد حساب کرده شوند. نه، فإنهم لا حسنات لهم، چون که آنها حسنات ندارند، کارهای خیر ندارند. با کارهای خیرشان الله تعالی مکافاتشان را در دنیا داده است. کدامی که از آنها خیر کرد، کدامی از آنها به پدر و مادرش نیکی کرد، به مردم خوش معامله بود، کافرهای صاحب اخلاق حمیده، کافرهای مهربانی که به مردم خیر و سخاوت میکردند، کافرهای طبیبی که به مردم خدمت میرسانیدند، هر کافری که در این دنیا عملی خیر کرده است الله تعالی مکافاتش در دنیا به پررگی میدهد. بنابراین حسنات نداره آنها در روز قیامت، و حسنات آنها هم به خاطر دریافت الله تعالی نبود، بنابراین به خاطر چی کی بود الله تعالی داد. مانند حاتم طایی، پیامبر صلی الله علیه و سلم به دخترش گفت که پدرت شهرت را میخواست، الله تعالی شهرت را به او داد. من ببینید بعد مرگش هم، من 1400 سال زاید شد به مرگ حاتم طایی، حالا هم به کرامت و سخاوتش ضرب المثل ها زده میشد و در همان زمانه هم شهرت یافته بود. مقصدش دریافت شهرت بود، الله تعالی به مقصدش رسانید، یعنی حسناتش داد. اما در آخرت نماند چیزی، ولكن تعدد اعمالهم و تحصى، عملهاشون شماریده می شود، یک به یک گفته می شود فلان گناه را فلان روز کردی، فلان مسجد را فلان روز ویران کردی، فلان عالم را فلان روز کشتی، فلان مسجد را فلان روز خراب کردی، گفته شماریده می شود.
گفته می شود فیوقفون علیها، هر یک گناهش به مراتب استایانده می شود، یعنی آگاه کرده می شود. و یقررون بها، اقرار کنند می شود بله پروردگار من این گناه را کردم میگوید. و یجزون بها، به همان گناهش بعد جزا داده می شود. و فی عرصه القیامتی، و در عرصات روز قیامت، یعنی در آن زمینی وسیعی که در آنجا تمام مردم از جن و انسان ها جمع کرده می شوند، الحوض المورود لمحمد صلی الله علیه و سلم، در آنجا حوض است که مردم به او وارد می شوند، از آن محمد صلی الله علیه و سلم است. ماؤه اشد بیاضا من اللبن، آبش سفیدتر از شیر است. و احلی من العسل، شیرین تر از عسل است. طوله شهر، درازیش یک ماهینه راه است، درازی حوض. و عرضه شهر، و برش هم یک ماهینه راه است. آنیته عدد نجوم السماء، آن یعنی پیاله و ظرف هایی که در اطراف حوض گذاشته شده است تا اینکه مردم از آن آب نوشند، به عدد ستارگان آسمان است. من شرب منه شربتا لم یظمأ بعدها ابدا، کسی که یک شربه از آن نوشد، یک نوشابه از آن اگر نوشد دیگر هیچگاه تشنه نمیماند. از فضل الله تعالی میپرسیم. و الصراط منصوب علی متن جهنم، و پل صراط بر بالای جهنم راست کرده شده است. پل یعنی به زبان روسی ماست میشد، به زبان ازبکی به فکرم کپروک میشد، به زبان فارسی یعنی پل میگویند. صراط به زبان عربی که بر بالای جهنم راست کرده شده. هو الجسر الذي بین الجنة و النار، و این پلی هست بین جنت و بین دوزخ. یمر الناس علیه علی قدر اعمالهم، از بالای وی مردم به قدر عملهایشان میگذرند. فمنهم من یمر کلمح البصری، از بین مردم انسانهایی هستند که مانند میجه زدن میگذرند، مانند یک میجه زدن در آن طرفی، یعنی که پول میشوند، یعنی از بالای دوزخ گذشته میشوند. و منهم من یمر کالبرق، از بین مردم انسان‌هایی هستند که مانند رعد و برق، خیلی که از آسمان به زمین آمده میرسد قوتش، همین گونه میگذرند. و منهم من یمر کالریح، از بین مردم هستند شخصانی که مانند شمال میگذرند. و منهم من یمر کالفرس الجواد، از بین آنها شخصیت‌هایی هستند که مانند اسب تازی میگذرند، اسب سردونده، یعنی بسیار اسب صفت عالی که دارد، تیز میدود مانند آن. و منهم من یمر کریکاب الابل، از بین مردم شخصیت‌ها هستند که مانند شتر میگذرند. شتر میدود ولی دویدن او مانند دویدن اسب نیست، پایانتر از آن است. و منهم من یعدو عدوا، از بین مردم شخصیت‌ها هستند که میدوند در بالای پل صراط، اگرچه در حدیث ها وصفش آمده است که باریکتر از موی، تیزتر از شمشیر است، میدوند بعضی ها. و منهم من یمشی مشیا، بعضی ها در بالای او راه میگردند. و منهم من یزحف زحفا، بعضی ها در بالای او میخزد، ما چارپالا میگوییم، مردم خوجند گاوک میگن و در عربیش هم گاوک آمده است، یعنی همین خیلی میخزند در بالایش. و منهم من یخطف فیلقا فی جهنم، و بعضی انسان ها یخطف یعنی زده میشود با چنگال هایی که در زبان عربی هم در تاجیکی هم آمده است، قناره میگویند. قناره که قصاب ها دارند، مانند همان یک آهن های نوگش تیز زده می شوند و ربوده می شوند، یعنی به دوزخ می افتد به سبب همین ضربه. فإن الجسر علیه کلالیب، چون که آن پول، یعنی که آن کوپروکی که هست در اطراف او جسر، در اطراف آن پول کلالیب هست، یعنی همین قناره، مانند قناره بر این آهن های نوگش تیز است. تخطف الناس باعمالهم، با فتح تا آمده است و در بعضی لغت ها با کسر تا هم آمده است. تخطف الناس باعمالهم، به سبب گناه هایشان مردم چا میکنند؟ میزند، میکشد به پایان. فمن مر علی الصراط، اما آن آدمایی که از صراط پر را گذشته است، دخل الجنه،
به جنت می دراید. نسأل الله من فضله. فاذا عبروا علیه وقفوا على قنطره بین الجنه و النار. وقتی که از آن پل صراط گذشتن استایانده میشن مراتب دیگر بین جنت و بین دوزخ. دوزخ کو تمام شد، اکنون بین دوزخ و بین جنت اعراف هست، یک جای هست بین جنت و دوزخ. فیقتص لبعضهم من بعض، از بعضشان به بعضشان قصاص گرفته میشه. دو مومن است در دنیا هم دیگر بد میبینه. این هم مومن است ماشاءالله تهجد میخواند، به نمازهای 5 وقته میبیاید، در مسجد اون مومن میبیند تباش خیره میشد و سلام علیک نمیکند، همراهش بد میبیند. و همین گونه در غیر مسجد هم دو مومن هستند که همدیگر را بد میبینند. در قلب آنها حقد است، حسد هست، بدبینی است، کینه و عداوت است. این آدم ها مومن هستند، در دنیا زکات دادن، حج کردن، مسجد ساختن، علم گرفتن، خیر کردن، ولی به مومن ها حقد دارن، بین آنها مشکلی است. لیکن اینها همین گونه به جنت نمیدارن، آنها استایانده میشن. بعد اینکه از دوزخ خلاص شدن، از بالای پل صراط گذشتن، استایانیده میشه. فاذا هذبوا و نقوا، وقتی که قصاص بین همدیگر گرفته میشه، چه خیلی که الله تعالی میخواهد همون گونه بین همدیگر قصاص میدهند. بعد وقتی که از حق همدیگر تازه شدن، پاک شدن، اذن لهم فی دخول الجنه، به جنت برای در آمدن بعد برای آنها اجازت داده می شود. چه خیلی که الله سبحانه و تعالی در سوره حجر گفت که و نزعنا ما فی صدورهم من غل اخوانا على سرور متقابلین. پیش از آن که به جنت درآیند ما از قلب آنها، الله تعالی میگه که و نزعنا ما فی صدورهم من غل، ما آن حقد، کینه و عداوتی که در قلبشان به نسبت همدیگر داشتن و ما گرفتیم. وقتی که گرفت الله تعالی دیگر بدبینی نمیماند. اخوانا علی سرور متقابلین، در بالای کتها همچون یک برادر به همدیگر روبرو میشینند دیگر در جنت. دو مسلمانی که در دنیا به همدیگر بدبینی داشتند، اینها روز قیامت به همدیگر در جنت در بالاهای کت میشینند. و اول من یستفتح باب الجنة محمد صلی الله علیه و سلم. اولین شخصی که در جنت را طلب گشاده شوی میکند این جناب محمد صلی الله علیه و سلم است. این دومین شفاعتشون است که وقتی که به جنت میروند، در جنت را مردم محکم مییابند، پوشیده و قلف. پیغمبرها، صالحین، همه رفتگی در جنت محکم است. و پیامبر صلی الله علیه و سلم برای گشاده شدن شفاعت میکنه. و اول من يدخل الجنه من الامم امته صلی الله علیه و سلم. وقتی که اولین شخصی که قدمی خود را به جنت میگذارد این جناب محمد صلی الله علیه و سلم، سید الاولین والآخرین، سید اولین و آخرین حضرت محمد علیه السلام به جنت می‌دارند. سپس حضرت ابراهیم، سپس حضرت موسی، سپس باقی مانده اولو العزم و دیگر رسول‌های و پیغمبرها، سپس ابوبکر صدیق رضی الله عنه، سپس عمر بن الخطاب، سپس امت محمد صلی الله علیه و سلم، سپس دیگر امت‌ها. در همین قدر کفایت میکنیم. الله اعلم. صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.